مواد لازم: سیب زمینی آبپز و تخم مرغ آبپز. خیار شور، مرغ پخته شده، سس مایونز. ابتدا مرغ ها را رنده می کنیم. خیار شورها را خرد یا رنده می کنیم. حالا تخم مرغ ها را رنده می کنیم. سیب زمینی های پخته شده رو رنده می کنیم و به موادمون اضافه می کنیم. مواد رو خوب با هم مخلوط می کنیم. سس مایونز رو به مواد اضافه می کنیم. سپس آب لیمو و نمک رو اضافه کرده. و در پایان نخود فرنگی رو به مواد اضافه می کنیم. برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما رو سابسکرایب کنید.